سلام، نزن بعدی دو دقیقه گوش بده در حق هم ببینیم اچهاف کردیم خودمون، نه دشمن ها، خود ما شیعیان. وقتی که درست نفهمیدیم فضیلت امیرالمومنین رو، وقتی در میایم میگیم که لیلت الامر بود که فضیلت علی نیست که فضایل دیگه داره، بابا این خودش خیلی مهمه. بعد میگیم چرا؟ میگم بابا ما هم حاضریم جونمون رو فدا علی فدا پیغمبر بکنیم. تمام این شهدایی که رفتن شهید شدن حاضر بودن جا پیغمبر بخوام، عزیز من شهدا جاشون رو جفتگولی یا چه شما، ولی با امیرالمومنین قابل مقایسه نیست جان فشانیشون. امیرالمومنین وقتی پا پیغمبر وایساد که مردم گفتن دیونه شما، پیغمبر الانو نبین که او 1400 سال این همه عاشق این همه مسلمون، یه همچین اسلامی سر و ته داره، تشکیلات داره. بابا اون زمان یکی اومدش که من پیغمبرم، پسر خالمونه. ای تو پیغمبری حرفت چی؟ من پیغمبر خودم، شما همه بود پرستی ماشک، برو بابا دیوانه شده. اینجوری میگفتن، گفتن دیوانه شده. مردم که هیچ، فامیل پیغمبر. خدا گفت انذر عشیرتک الاقربین، برو اول به اقربینت بگو حمایتت میکنن، شاید اونا حمایت بکنن. پیغمبر به اقربینش گفت، مسخرش کردن با خنده و هر هر و تیر تیر، از سر سفره پا شدن رفتن. فقط امیرالمومنین حمایت کرد، اونجا حمایت کردن. هنر میخواد، نه اون موقع که همه دارن میگن الله اکبر الله، اون موقع که همه دارن میگن دست تو هم نخواد بیاد بالا، خودش میاد بالا. اون موقع امیرالمومنین گفت من هستم یا رسول الله، مسخرش میکردن ابو طالب، گفت با استرده استرتیا. تو اون واقعیت هنر بود. ببین ما آدمی دانشمندام میگن، خودمونم میدونیم تحت تاثیر جبیم. وقتی جب غالب اسلام شد دیگه اسلام آوردن هنر نیست. وقتی جب غالب بریم جنگ شد که دیگه جنگ، خیلی هم جنگ رفتن همون زمان صدر اسلام، خیلی ها اسلام آوردن، ولی اون اولی یا مهمن اونا که این اسلام ها هل دادن. پیغمبر فرمود چرا عاشق خدیجم؟ چون وقتی همه تکذیبم میکرد تصدیقم کرد. اون موقع هنر بود اعتماد کردن، اون موقع ایمان آوردن هنر بود. باور کن اگر من و تو در اون زمان بودیم با اون شرایط، با اون سطح از فرهنگ، با اون حد از برند نشدن پیغمبر و تنها بودن، اصلا بی کلاسی بود و پیغمبر بودن، اصلا عقل نیاز آرشون میشد. به عبدای بدبخت بیچاره اگر مثلا یه موقع مسلمون شدن تکاتو، اگه ما تو اون شرایط بودیم نمیتونی ادعا بکنیم ما خیلی مثل امیرالمومنین جونم فدا پیغمبر میکرد. این خیلی ادعای سنگینیه. یکم بیشتر شرایط و جو اون زمان رو ببینیم میفهمی که امیرالمومنین چه ایمانی داشت و چه ارادتی داشت، چه اعتقادی داشت تو اون شرایط. به عشق امیرالمومنین یه یا علی بذار تو کامنت ها، ایشال خدا به امیرالمومنین ما رو ببخشه، معرفت ایشون رو تو قلبمون بیشتر بکنه و تا جایی که میتونه این کلیپ رو پخش کنه. عجرتون رو امیرالمومنین.